اینجا لندن است، رادیوی بی بی سی. هفته صبح آخرین شنبه سال، خانم ها آقایان سلام، صبح همه شما شنوندگان عزیز بخیر. من علی حمیدانی هستم، این چشم‌انداز بامدادی بی بی سی است. بسیار خوش آمدید در برنامه امروز. Today I am officially declaring a national emergency. این صدای رئیس جمهوری آمریکاست که ساعتی پیش در این کشور شرایط اضطراری اعلام کرده. آماده باشی برای جنگ با دشمنی که دیده نمی شود اما دنیا را به هم ریخته، ویروس کرونا. از ایران هم برایتان میگوییم که یک مقام وزارت بهداشت اذعان کرده که مقامات بهداشتی در ایران برای هفته‌ها ابتلا به ویروس کرونا را با آنفلانزا اشتباه میکردند. میشنویم که با وجود توصیه‌های وزارت بهداشت برای هفته‌ها پروازها به چین هم ادامه داشته و از بحران در سایر نقاط جهان از جمله در آسیای میان هم خواهیم گفت. همه پس از مشروع خبرها از تهیه کننده برنامه مینا جوشغانی، اینجا لندن است، رادیوی بی بی سی. سلام و صبح بخیر. در آمریکا با عبور شمار مبتلایان به کووید 19 از مرز 1000 نفر، دونالد ترامپ رئیس جمهوری این کشور روز جمعه وضعیت اضطراری ملی اعلام کرد. در راستای دادن اختیارات تام به دولت فدرال به طور رسمی اعلام وضعیت اضطراری ملی می‌کنم. این اقدام به دولت‌های فدرال و محلی اجازه می‌دهد تا 50 میلیارد دلار را به مبارزه مشترک ما با این بیماری اختصاص دهند. این بیماری تا کنون جان 40 نفر را در آمریکا گرفته است. در اروپا که اکنون از طرف سازمان بهداشت جهانی کانون بیماری کووید 19 شناخته می‌شود، چند کشور اتحادیه اروپا اعلام کردند که تمام و یا بخشی از مرزهایشان را به روی خارجی‌ها می‌بندند. دولت بریتانیا هم می‌گوید طرح ممنوعیت گردهمایی‌های بزرگ را در دست بررسی دارد. یک معاون وزارت بهداشت در ایران گفته که مقام‌های ایرانی در تشخیص ورود ویروس جدید کرونا به ایران تأخیر داشتند و به درخواست‌ها برای توقف پروازها از چین توجه کافی نکردند. رضا ملک‌زاده در برنامه تلویزیونی گفت مقام‌های ایرانی تا مدتی موارد کرونا را با آنفولانزا اشتباه می‌گرفتند و به همین خاطر دیر متوجه آن شدند. محمد حسین باقری رئیس ستاد کل نیروهای مسلح ایران هم از تشکیل قرارگاه ویژه برای خلوت کردن اماکن عمومی از جمله فروشگاه‌ها، خیابان‌ها و جاده‌ها به دستور آیت الله خامنه‌ای رهبر ایران خبر داد. ارتش عراق حملات پنجشنبه شب نیروهای آمریکایی به مواضع کتائب حزب الله و چند گروه مسلح شیعه دیگر نزدیک به ایران را محکوم کرده. در بیانیه فرماندهی ستاد مشترک عراق آمده که در این حملات هوایی 6 عراقی کشته و 12 نفر مجروح شدند. آمریکا میگوید که این حملات به تلافی حمله شبه نظامیان به پایگاه تاجی بوده که در اثر آن 2 سرباز آمریکایی و 1 سرباز بریتانیایی کشته و 4 نفر دیگر زخمی شدند. امیر پیام گزارش می‌دهد. بغداد میگوید این حملات که در جریان آن به یک فرودگاه در حال تأسیس در حومه کربلا هم خسارت وارد شده، نقض حاکمیت ملی این کشور است. با این حال به نظر نمی رسد واکنش بغداد فراتر از همین بیانیه و احضار سفرا برود. بغداد می داند که ورای اعتراضات لفظی نمی تواند در درگیری هایی که به جنگ نیابتی میان واشنگتن و تهران ارزیابی شده بیش از این دخالت کند. و بیل گیتس مدیر عامل سابق مایکروسافت گفته از عضویت در هیئت مدیره این ابرشرکت کامپیوتری استعفا داده تا بتواند روی برنامه‌های بشردوستانه خود تمرکز کند. بیل گیتس و همسرش بنیاد خیریه‌ای دارند که در جهت رفع فقر و بهبود بهداشت در سطح جهان فعالیت می‌کند. آقای گیتس که بعد از جف بزوس مالک آمازون دومی مرد ثروتمند جهان است، از سال 2018 سمت مدیر عاملی مایکروسافت را ترک کرد تا روی فعالیت‌های بنیادش تمرکز کند. صبح 24 روز از اسفند، همه شما شنوندگان عزیز بخیر، خدمت شما هر کجایی که هستید سلام میکنم. آخرین شنبه سال 98، سال پرماجرای 98 شنوندگان عزیز، 14 ماه میلادی مارس، روز پرخبری آغاز شده. به رسم اغلب روزهای سال 98، البته بحران جهانگیر کرونا حالا آمریکا را بیش از گذشته گرفتار کرده. ساعتی پیش دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا در کنفرانس خبری در کاخ سفید بابت بحران ویروس کرونا در این کشور وضعیت اضطراری ملی اعلام کرده. در این وضعیت دولت میتواند از بودجه بیش از 40 میلیارد دلاری صندوق ویژه اضطراری برداشت کند و به دولت‌های ایالتی هم کمک کند. این بخشی از درخواست دموکرات‌ها از دولت پرزیدنت ترامپ برای رسیدگی به بحران کرونا بوده. اجازه بدید که با هادی نیلی خبرنگارمون صحبت بکنیم. امروز هادی در واقع دیروز
به وقت ما، امروز به وقت خودش، در کنفرانس خبری آقای ترامپ در کاخ سفید شرکت کرده بود. هادی، دونالد ترامپ چه جزئیاتی درباره تمهیدات دولت آمریکا برای مقابله با شیوع ویروس کرونا اعلام کرده؟ با این دستوری که رئیس جمهور آمریکا صادر کرد، الان به صندوق حدوداً بین 40 تا 50 میلیارد دلار بودجه اضطراری برای سوانح، معمولاً سوانح طبیعی، الان به این صندوق دسترسی هست و هم دولت فدرال و هم دولت‌های ایالتی میتونن از این منابع استفاده بکنند. در نظام درمانی آمریکا یک در واقع مرکز واحدی وجود نداره برای هماهنگی‌های درمانی. اغلب بیمه‌ها که خصوصی هستن و اغلب تجهیزات درمانی بیمارستان‌ها هم خصوصی هستن، برای همین نهاد هماهنگ کننده وجود نداره. چنین دستوری از طرف رئیس جمهور آمریکا میتونه بخش عمده از کاغذبازی‌هایی که ممکنه روند رسیدگی به افراد مبتلا به ویروس کرونا یا کسانی که در معرضش هستن رو کند بکنه، میتونه اونها رو تا اندازه زیادی بر کنار بگذاره. همینطور رئیس جمهور آمریکا اعلام کرد که مثلا نرخ بهره وام‌های دانشجویی که تقریبا هر کس در آمریکا درس خونده باشه بدون بورس تحصیلی به عنوان دانشجوی خارجی، هر کس که در داخل آمریکا درس خونده باشه تقریبا بدهکار هست بابت وام‌های دانشجویی، بهره اونها رو تا اطلاع ثانوی لغو کرده که به کمک بکنه به افرادی که الان در این هفته‌های جاری ممکنه که مشکلاتی داشته باشند. این چیزی هست که رئیس جمهور آمریکا اعلام کرد در کاخ سفید. ساعتی بعد از نانسی پلوسی رهبر دموکرات‌ها در مجلس نمایندگان آمریکا، رهبر مجلس نمایندگان هست که در واقع چهره اصلی دموکرات‌ها هم است در کنگره آمریکا، اعلام کرد که با دولت ترامپ به توافقی رسیدند دموکرات‌های مخالف او که یک بسته حمایتی ارائه بکنند، که این بسته حمایتی به گفته خانم پلوسی شامل مرخصی استعلاجی با حقوق و همینطور تمدید و در واقع گسترش حمایت قضایی از افرادی است که نیازمند به اون هستند و همینطور تضمین رایگان بودن آزمایش و درمان مربوط به ویروس کرونا. این مواردی هست که چیزی که برای این دو قطب سیاسی در آمریکا چندان هم رایج نیست. اینها معمولا سر موارد اندکی راحت به نتیجه میرسن. شاید بشه گفت کم سابقه بوده که ظرف دو سه روز بتونن در مورد یک موضوعی به نتیجه برسند. بله، انتقادها به رئیس جمهوری آمریکا چه بوده؟ به هر حال کم و بیش از او بسیار انتقاد شده. منتقدان دونالد ترامپ و دولت او حرف از این میزنن که آزمایش‌های مربوط به کرونا، به ویروس کرونا، به موقع و به اندازه کافی در دسترس نبوده. انتقادشون برمیگرده به آیین‌نامه‌ای که CDC، مرکز مهار و پیشگیری بیماری‌های آمریکا، عالی‌ترین مرکز بهداشتی درمانی آمریکا، صادر کرده بود و آزمایش کرونا رو محدود کرده بود به افرادی که یا خودشون به کشورهای پرشیوع این ویروس سفر کردن یا در مجاورت و در معاشرت با کسی بودن که به اونجا سفر کرده بوده، در حالی که خیلی از مواردی که بعدتر معلوم شد ویروس رو داشتن هیچ کدوم از این دو عامل براشون تیک نمیخورد. به این معنی شاید خیلی از ناظران در آمریکا الان حرفشون اینه که شاید ویروس کرونا خیلی زودتر از این در آمریکا شیوع پیدا کرده، از جمله اینکه فرماندار اوهایو میگه حدود 1% جمعیت این ایالت که میشه افزون بر 100,000 نفر ممکنه که الان مبتلا باشن، فقط مسئله اینجاست که کی بتونن تست بشن. جزء کنفرانس خبری که دونالد ترامپ داشت در کاخ سفید این هم بود که وعده داد از روز یکشنبه، از فردا و پس فردا به وقت آمریکا در واقع، نیم میلیون بسته آزمایشی ویروس کرونا آماده میشه که افرادی که لازم هست بتونن تست بدن. هادی، سوال آخرم اگر کوتاه جواب بدید ممنون میشم. تو در خودت در واشنگتن زندگی میکنی، میتونم حدس بزنم که در خانه موندی، از خانه کار میکنی، حال هوا چطور هست اونجا؟ به وضوح از وقتی که دونالد ترامپ در نسخه تلویزیونی زنده ساعت 9 شب به وقت واشنگتن که در سرتاسر آمریکا زنده پخش می‌شد در شبکه‌های مختلف، از وقتی او مشخصا صحبت کرد در مورد ویروس کرونا و اعلام کرد که مرزها رو به اغلب کشورهای اروپایی می‌بنده، از اون موقع بالا گرفت نگرانی‌ها و توجه افکار عمومی به این ویروس، به این بیماری، با وجودی که چند هفته بود در سطح نخبگان، در سطح رسانه‌هایی که لزوماً سرتاسری نیستن بحثش بود، ولی از در واقع این دو روز گذشته بحث بالا گرفته و غیر از اینکه خیلی ها نگران هستن و به فکر خرید هستن برای روزهایی که ممکنه که لازم باشه در خونه باشن، مدارس تعطیل شده، تجمعهای بیشتر از 200-300 نفر در خیلی از ایالت ها ممنوع شده،
و همینطور برنامه های ورزشی و جمعی ممنوع شده و خود انتخابات آمریکا رو هم از جهاتی تحت تاثیر قرار داد، از این بابت که مثلا برنامه های انتخاباتی دیگه به طور جمعی برگزار نمیشه در هفته های آینده. سپاسگزارم حاجی نیلی، خبرنگار ما از واشنگتن صحبت میکرد در حالی که آمریکا اعلام وضعیت اضطراری ملی کرده. شنوندگان عزیز، سازمان بهداشت جهانی اروپا رو قانون تازه ویروس همگیر کرونا اعلام کرده. ایتالیا که بیشترین موارد ابتلا به این ویروس را در اروپا دارد، روز جمعه بیشترین تلفات روزانه خود را بر اثر بیماری کووید 19 اعلام کرده. اسپانیا هم که دومین رتبه را در این زمینه دارد، روز جمعه با افزایش 50% تلفات ناشی از کووید 19 روبرو شده. همزمان سازمان بهداشت جهانی از راه اندازی صندوقی برای کمک افراد حقیقی و حقوقی به مقابله با ویروس جدید کرونا خبر داده. خبرنگار مهنوش پورتیایی و این گزارش. ویروس کرونا تا روز جمعه دست کم جان 5381 نفر را در سراسر جهان گرفته. بیش از 2000 نفر از قربانیان خارج از چین، کانون اولیه این ویروس بودند. سازمان بهداشت جهانی میگوید این اروپاست که حالا به کانون ویروس همه‌گیره کرونای جدید بدل شده. این سازمان در کنار بنیاد خیریه سوئیس و بنیاد ملل متحد صندوق تازه‌ای را برای حمایت از فعالیت‌ها جهت مقابله با کووید 19 ایجاد کرده. این صندوق قرار است با حمایت مالی افراد حقیقی و حقوقی وارد عمل شود. و رئیس سازمان بهداشت جهانی می‌گوید راه را برای افراد و سازمان‌هایی که پیش از این برای کمک اعلام آمادگی کرده بودند باز می‌کند. شرکت‌هایی مثل گوگل و فیسبوک در کنار افراد خیر از این صندوق حمایت کردند. سازمان بهداشت جهانی و شرکایش به دنبال بودجه برای گسترش تلاش‌های خود هستند. تهیه لوازم و لباس‌های ایمنی برای استفاده کادر درمانی کشورهای نیازمند، مجهز کردن آزمایشگاه‌ها، افزایش رصد بیماران و جمع‌آوری اطلاعات، راه‌اندازی یونیت‌های مراقبت ویژه و تسریع تحقیقات برای تولید واکسن از جمله این تلاش‌ها هستند. با این همه دکتر مارک رایان، رئیس بخش فوریت‌های سازمان بهداشت جهانی، تأکید کرده طرح خانه ماندن و جدا ماندن داوطلبانه از دیگران تنها برای کنترل و کند کردن مراجعه به بیمارستان هاست تا بخش‌های درمانی بتوانند با وضعیت فعلی مقابله کنند. به گفته او این تدبیر باعث توقف همه‌گیری ویروس نخواهد شد. روز جمعه در فرانسه هم نزدیک به 800 مورد تازه ابتلا به ویروس کرونا گزارش شده که مجموع مبتلایان این کشور را به 3661 نفر می‌رساند. فرانسه نیز مانند بسیاری از کشورهای دیگر اروپا در تلاش است با بستن مدارس و دانشگاه‌ها و ممنوع کردن گرد همایی بیش از 100 نفر گسترش این ویروس را محدود کند. در همین حال در ولز بریتانیا وزیر بهداشت هشدار داده ممکن است ویروس کرونا در این منطقه نزدیک به 20,000 تلفات در پی داشته باشد. بریتانیا برخلاف برخی کشورهای دیگر اروپا هنوز بارها و رستورانهایش را نبسته و گرد همایی‌های بزرگ را ممنوع نکرده است. اوکراین نیز به کشورهایی که برای مهار ویروس مرزهای خود را بستند اضافه شده. علی‌رغم گسترش موارد ابتلا در تمامی کشورها، کره جنوبی و چین توانستند آمار موارد جدید ابتلا به ویروس را کاهش دهند. کره جنوبی با حدود 50 میلیون جمعیت برخلاف بسیاری کشورها رفت و آمد شهروندانش را محدود نکرده و در عوض قدرت خود را بر افزایش آزمایش گسترده شهروندان متمرکز کرده. روزانه بیش از 10,000 نفر در این کشور آزمایش می شوند. همکارم مهنوش پورزیایی گزارش می‌داد. شنوندگان عزیز، اجازه بدید که در همین رابطه گفتگویی داشته باشیم کمی دیرتر، اما فعلا اجازه بدید که به مصاحبه‌مون میریم سراغ خانم دکتر نازنین بهرامی، پزشک خانواده که از استرالیا با ما هستن. خانم دکتر وقتتون بخیر. اول از شما درباره جو کلی بپرسم، آیا مردم در استرالیا نگرانن؟ مثلا هجوم بردن به مراکز پزشکی آنطور که در مغرب زمین باب شده این روزها و همینطور فروشگاه ها، سوپرمارکت ها؟ منم سلام میکنم خدمتون. بنده میتونم بگم که مردمم تو استرالیا مثل همه جای دنیا به قولی دچار این اضطراب و نگرانی ناشی از ویروس کرونا شدن، همگیری ویروس کرونا، و خب میشه گفت تقریبا به صورت درستی خب دارن سعی میکنن که مایحتاجشون رو زودتر خریداری بکنن. خیلی زود مواد غذایی که داخل فروشگاه هست
و مواد در واقع اقلام بهداشتی خیلی زود تموم میشه تو شاید دقایق اولیه. درسته. و از نظر پزشکی چطور تمهیدات که استرالیا در پیش گرفته؟ این رو من به شنوندگانمون بگم که داشتم میخوندم خبرهایی که مثلا در 2 ساعت گذشته ABC تلویزیون رادیو تلویزیون ملی استرالیا اعلام کرده، در استرالیا حالا 200 نفر یا 200 کیس مبتلا به کرونا ویروس اعلام شده. چی کار میکنه استرالیا؟ شیوه که استرالیا پیش گرفته چه است؟ واقعیتش اینه که استرالیا اول شروع کرد، از حدود تقریبا 2 هفته پیش اعلام کرد که مسافر از چین قبول نمی‌کنه به مدت 14 روز از آخرین حضورشون در چین، حالا یا به صورت سفر به چین یا اگر که مسیرشون جوری بوده که در واقع یه رد شدن از چین حالا به هر شکلی. و بعد از اون ایران و کره جنوبی هم به این لیست اضافه شدن. احتمال داره که در هفته آینده ما در واقع سفر از کشورهای اروپایی، حالا به خصوص ایتالیا رو هم تو این لیست داشته باشیم. یه سری خب در واقع پروتکل های بیماریابی و در واقع میشه گفت حالا درمان، که البته درمان مراقبتیه ولی کم بیشتر همون بیماریابیه که مرتبا داره آپدیت میشه، هر روز آپدیت. توی کلینیک هم کار میکنم، به بیمارستان هم همینطور. و یه مقدار مردم خب بیشتر از قبل به علائمشون توجه میتونن بگم میکنن، درستی باید بکنن البته، و خب ممکنه با علائم، با یه همچین علائم مختصری که کمتر می آمدن قبلا مراجعه می کردن ولی الان حساسن و با کوچکترین علائمی میان، خیلی هم خوبه. و فشار وارد نمی کنه به سیستم بهداشتی و پزشکی مثلا مراجعه کنند آقای؟ نه هنوز، به خاطر اینکه هنوز اونقدر در واقع این همگیری تو استرالیا شدید نشده و ما هم خب هی سعی میکنیم که در واقع بیمارانمون رو مطلع بکنیم، مثلا با فرستادن مسیج بهشون یا تماس میگیریم باهاشون، هی بهشون اطلاع رسانی میکنیم که تا اونجا که ممکنه اگر که مشکلی دارن تماس بگیرن. استرالیا یه شرایطی به وجود آورده که پزشکا این اجازه رو پیدا کردن که بتونن ویزیت آنلاین بکنن یا با اسکایپ و حالا از راه دور در واقع مریض ها رو ببینن. بله. خانم دکتر، یک مسئله که بسیار مطرح میشه مسئولیت جمعی هست، یعنی اینکه هر چی تعداد بیشتری ویروس رو بگیرن سطح مسئولیت در جامعه بالاتر میره و ویروس ضعیف‌تر میشه، آیا این درسته؟ ببینید، من چیزی که باید بگم اینه که فعلا در حال حاضر ما خیلی خیلی اطلاعاتمون راجع به ویروس در واقع کرونای کووید 19 خیلی کمه به خاطر شباهت‌هایی که این ویروس به مرس و سارس داره. بیشتر صحبت‌هایی که میشه با توجه به چیزایی که ما روی اونا دیدیم، یعنی ما باید صبر بکنیم، رفتار این ویروس رو ببینیم تا این ماه‌های آینده به تابستون نزدیک میشه، ببینیم قراره چه تغییراتی بکنه، آیا ما اون رفتارهایی که توی مرس و سارس دیدیم و توی ویروس کرونا می‌بینیم یا نه. ولی کن یه فرضیه اینه که میگن که اگر که به قول معروف اون ویروس هایی که قدرت کشندگی بالایی دارن وقتی وارد بدن میشن، همزمان که دارن در واقع سلول میزبان و که بدن ما باشه رو دارن آسیب میرسونن، همدیگر هم به همدیگه هم آسیب میرسونن و همدیگر رو به این میبرن، در نتیجه امید به اینه که بعد یه مدت زمانی در واقع ویروس های باقی مونده از نوع ضعیفی باشن، یعنی بیماری ضعیفی رو به وجود بیارن، نه مسئولیت همگانی. حتی ما هنوز نمیدونیم که آیا ویروس کرونا رو اگر کسی بگیره تا چه مدتی نسبت بهش مسئول میمونه و آیا اصلا مسئول میمونه یا ممکنه دوباره بگیره. اینا همه احتیاج داره که یه مدت زمانی بگذره و ما چون هیچ شناختی از این ویروس نداریم رفتارش رو ببینیم که به چه شکلی قراره که این اپیدمی و این در واقع ادامه پیدا بکنه. ولی کن چیزی که الان خب خیلی توصیه میشه اینه که با توجه به چیزی که تخمینی که زده شده، میگن بین 40 تا 70% ممکن توی تو هر جامعه‌ای مردم گرفتار بشن، تا
تلاش برای اینه که با به قول معروف این کارهای مراقبتی که ما داریم میکنیم و پیشگیریایی که داریم انجام میدیم یه کاری بکنیم این تعداد آدمی که قرار گرفتار بشن توی یه مدت زمان خیلی کوتاه گرفتار نشن، چون اون وقت تعداد درگیری ها بیشتر از امکانات بیمارستانی ما ها میشه. بله ممنونم، سپاسگزارم. دکتر نازنین بهرامی گفتگو میکردن با ما از استرالیا. در ایران بعد از هفته ها تردید، جنجال و شیوع گسترده ویروس کرونا، سرانجام یک معاون وزارت بهداشت اذعان کرده که حکومت در تشخیص ورود ویروس جدید کرونا به ایران تاخیر داشته و به درخواست ها برای توقف پروازها از چین توجه کافی نشده. رضا ملکزاده در برنامه تلویزیونی حکومتی گفته که مقام های ایرانی تا مدتی موارد کرونا را با آنفلانزا اشتباه میگرفتند و به همین خاطر دیر متوجه آن شدند. اون همچنین گفته درخواست‌های وزارت بهداشت ایران برای محدودیت پروازها از چین در دولت جدی گرفته نشده. او گفته با وجود اینکه وزارت بهداشت ایران این درخواست را مطرح می‌کرده و بسیار جدی بوده و چندین جلسه هم در دولت مطرح شده، این درخواست‌ها خیلی جدی گرفته نشد. شماره مبتلایان هم روز به روز بیشتر می‌شود و قربانیان هم همینطور. ایران حالا بعد از چین و ایتالیا در مقام سوم ایستاده. فرین آسمی گزارش می‌دهد. جلسه قرارگاه بهداشتی و درمانی نیروهای مسلح ایران برای مقابله با ویروس کرونا. تصمیم برای آنچه محمد باقری رئیس ستاد نیروهای مسلح رصد ملی خوانده. کمیته انتظامی امنیتی ما به همراه وزارت کشور و استانداران محترم روال خلوت کردن فروشگاه ها، خیابان ها، جاده ها، اینها رو با تصمیم ملی که اتخاذ میشه این کار رو انجام بدن که این کار هم ظرف 24 ساعت آینده انشالله سازماندهی خواهد شد. بر اساس آخرین آمار وزارت بهداشت تا کنون 11364 نفر در ایران به ویروس کرونا مبتلا شدند. 514 نفر جان خود را از دست دادند و 3529 نفر بهبود پیدا کردند. اما بعضی نمایندگان مجلس و مقام‌های دانشگاه‌های علوم پزشکی میگویند آمار بسیار بیشتر از این است. بهرام پارسایی نماینده شیراز در مجلس تقصیر را به گردن هواپیمایی ماهان انداخته و توییت کرده: متهمان ردیف اول کسانی هستند که عامل ورود ویروس کرونا به کشور بودند. قطعا سازمان هواپیمایی که مانع انجام پرواز به چین نشد در کنار ایرلاین ماهان از متهمان ردیف اول است. پروازهای ایران به چین در حالی تداوم پیدا کرد که سایر کشورها پروازهای خود را به این کشور متوقف کرده بودند. همزمان ایران کمک آمریکا به این کشور را رد کرده. عباس موسوی سخنگوی وزارت خارجه ایران در پاسخ به صحبت‌های دونالد ترامپ گفته ایران نیازی به پزشک آمریکایی ندارد و بهترین و کارآمدترین کادر درمانی جهان را دارد. رئیس جمهوری آمریکا اخیراً گفته بود که آمریکا بهترین پزشکان را دارد و به ایران که اوضاع در آن بحرانی است پیشنهاد کمک داده. ویروس کرونا چهره شهر تهران را تغییر داده. حالا خیابان‌ها و متروها خلوت‌تر از همیشه هستند. در شیراز ویروس کرونا حرم شاهچراغ را تا اطلاع بعدی تعطیل کرده. تولیت این حرم گفته بنا به درخواست وزارت بهداشت این اقدام را انجام داده. بازار زنجان هم تعطیل شده. فقط فروشگاه‌هایی که مواد غذایی می‌فروشند باز خواهند بود. مترو اصفهان از شنبه تعطیل است برای جلوگیری از شیوع ویروس کرونا. امروز جمعه 23 اسفند تو اوج کرونا هستیم. شهردار مشهد گفته آمار ابتلا به کرونا در این شهر در حال افزایش است. در رشت همچنان وضعیت بحرانی است. بر اساس تصاویری که به دست بی بی سی فارسی رسیده، مردم در مقابل داروخانه های این شهر صف کشیدند تا داروهای کاهش دهنده عوارض کرونا را تهیه کنند. بهبود نسبی ایرج حریرچی معاون وزارت بهداشت که خود به کرونا مبتلا شده بود، حالا بعد از بهبود به رشت سفر کرده. او گفت دو اقدام مهم ما باید انجام بدیم کماکان، یکی جداسازی بیماران، چه بیمارانی که علائم شدید دارن چه علائم متوسط و خفیف، از مردم عادی، و اقدام دوم به حداقل رسوندن تماس هاست. ناصر شعبانی از فرماندهان ارشد سپاه تازه ترین مقام جمهوری اسلامی است که بر اثر کرونا جان خود را از دست داده. فرین آسمی گزارش میداد. اشاره شد در گزارش فرین به شیوه تازه‌ای که در ایران قرار هست به کار گرفته بشه، از امروز آن هم تخلیه اماکن عمومی، فروشگاه‌ها و خیابان‌هاست، خلوت کردنشون تا اونجایی که ممکنه. در گفتگو با دکتر امین مقدم، پژوهشگر و متخصص ایمنی شناسی دانشگاه آکسفورد، خود سوال کردم چقدر این شیوه حالا موثر است. ببینید،
مواجهه با اپیدمی یک دستورالعمل و روش‌های خاص داره که برای سال‌ها داره اجرا میشه و همینطور با امکانات جدیدی که ما پیدا می‌کنیم، امکانات میدیا، آنلاین، موبایل، همینطور داره پیشرفت میکنه به اضافه تست های جدیدی که میاد. این روش ها معمولا در اغلب کشورهای جهان به این صورته که یک دستورالعمل از پیش درست شده است که در زمان هر اپیدمی اون رو ما میایم به اصطلاح با توجه به واقعیت های اون اپیدمی و عامل عفونی که اون رو ایجاد میکنه میایم یه مقدار تغییر میدیم و انجام میدیم. این دستورالعمل ها 4 تا مرحله خیلی مهم داره. مرحله اول کمپین اطلاع رسانی شفاف و بسیار مصر. قسمت دومش انجام تست‌های تشخیصی در سطح بسیار گسترده است. سومش قرنطینه افراد مبتلا است و چهارم درمان افراد مبتلا. پنجم هم ضد عفونی محیط و مکان‌های آلوده است. در موارد اپیدمی معمولا ما سعی می‌کنیم از زمانی که فکر می‌کنیم اپیدمی داره واقعا شروع میشه این مراحل رو انجام بدیم. آقای دکتر، سوالی که می‌خواستم ازتون بپرسم اینه که آیا آنچه در ایران تصمیم گرفته شده که انجام بشه متناسب هست با آماری که دولت داره ارائه میده از میزان مبتلایان و قربانیان؟ موضوع اینجاست که اگر شما این 5 دستورالعمل رو که من گفتم به نام دستورالعمل های ساپ رو به سرعت و ابتداعا شروع نکردید، احتمالاً به دلایل مختلف، به دلایل اقتصادی، سیاسی یا به هر دلیل دیگه، یا اصلا این دستورالعمل رو نداشتید، بهشون فکر نکردید با جدیت. یک مرحله ای وجود داره که در اون عفونت انقدر جدی میشه و سازمان های بهداشتی و بیمارستان ها اونقدر اشباه میشن که ما مجبوریم که بیایم حالا شروع کنیم بعضی از این دستورالعمل ها رو به شدت اجرا کنیم. در مورد ایتالیا دیدیم که خب این دستورالعمل ها رو یه مقدار دیر اجرا کردن و موقعی که مرگ و میر به روزی حدود 100 تا 200 تا رسید تشدید کردن و وقتی که این تعداد عفونت ها از 10,000 بالا رفت و دیدن که دیگه از دست داره خارج میشه، خب به شدت اومدن وارد صحنه شدن و اون به اصطلاح دستورالعمل ها رو به شدیدتر اجرا کردن. حالا ایران هم به نظر میاد که داره همین کارو میکنه، همین مسئله رو دنبال میکنه و مجبوره که این دستورالعمل‌ها رو حالا به شدت اجرا کنه. اسمش رو می‌ذاریم قرنطینه یا هنوز این قرنطینه نیست؟ یکی از قسمت‌های این دستورالعمل قرنطینه است. ما قرنطینه فردی داریم یا قرنطینه محلی شهری. این بسته به اصطلاح وضعیت یک کشور، یک منطقه است که ما تصمیم می‌گیریم که آیا ما این قدرت رو داریم، این به اصطلاح ارتباط خوب رو بین مردم و دولت و مسئولین بهداشتی داریم که فقط افرادی رو که مبتلا هستن یا تو ریسک ابتلا هستن با افراد مبتلا ارتباط داشتن شناسایی کنیم، تست کنیم و اونها رو قرنطینه کنیم که خودداری کنیم از قرنطینه‌های شدیدتر. وقتی که دولت‌ها و مسئولان بهداشتی می‌بینن این قدرت رو ندارن یا اتفاق نمی‌افته، مجبورن که دست به قرنطینه‌های شدیدتر و شهری و استانی بزنن. پرسش آخرم آقای دکتر، آمادگی و تجهیزات پزشکی ایران رو شما چطور می‌بینید، خصوصا اینکه مرتب مقامات سیاسی، وزیر خارجه، نماینده دائمی ایران در سازمان ملل متحد صحبت از این می‌کنن که تحریم‌ها مانع از این میشه که ایران دسترسی داشته باشه به تجهیزات درست پزشکی. آنچه که در ایران وجود داره رو شما چطور ارزیابی میکنید؟ حتی یک کشور بسیار پیشرفته مثل کشورهای مثل انگلیس، آلمان، آمریکا وقتی مواجه میشن با اپیدمی که ممکنه به ده‌ها هزار برسه، این امکانات پایه‌ای احتیاج داره، مثل مواد ضد عفونی کننده، ماسک، دستکش، اینا چیزا خیلی ساده است، امکانات دارویی و امکانات لوازم پزشکی مثل رسپیراتور، اکسیژنیتر، چیزهای مختلفی که استفاده میشه، حتی در مواردی شش مصنوعی. و طبیعتاً وقتی که یک کشور پیشرفته نمیتونه با این تعداد به اصطلاح کوب کنه، این طبیعیه که کشوری مثل ایران که این همه محاصرات به اصطلاح مختلف متوجهش بوده، حتی اگه محاصرات فقط پزشکی نباشن طبیعتاً به خطر میندازه عملیات این کشور رو. گفتگو میکردم با دکتر امین مقدم، پژوهشگر و ایمنی شناس از دانشگاه آکسفورد با ما صحبت میکردن. در آسیای میانه هم دو مورد نخستین ابتلای شهروندان به ویروس کرونا از قزاقستان خبرش اومده. به نوشته خبرگزاری این کشور، دو شهروندی که به کرونا مبتلا شدن، یک زن و یک مرد هستن، هویت اونها اعلام
نشده. به نظر میرسه که هر دو نفر از آلمان به قزاقستان رفتن. اجازه بدید که با سهراب زیا خبرنگارمون در دوشنبه صحبت بکنیم. سهراب، خبرهای کمتری از شیوع ویروس در آسیای میانه شنیده میشد، بجز افغانستان از جای دیگه خبری نبود. چه جزئیات تازه‌ای میدونیم در مورد آنچه که در قزاقستان اتفاق افتاده؟ علی، بر اساس جدیدترین اطلاع تعداد مبتلایان شهروندان قزاقستان به ویروس کرونا به 4 نفر رسیده. وزارت بهداشت قزاقستان میگوید که همه این افراد طی هفته از 3 نفرشان از آلمان و 1 نفرشان از ایتالیا به قزاقستان برگشتند و همه آنها حالا در قرنطینه هستند، زیر نظر پزشکان هستند و معاینه می شوند. البته وزارت بهداشت قزاقستان می گوید که تمام افراد را که با این 4 نفر تماس داشتند هویت آنها را مشخص می کند و تعداد از این افراد مشخص شدند و آنهایی که علائم بیماری ویروس کرونا داشتند قرنطینه شدند و جستجوی افراد دیگر و مشخص کردن هویت افراد دیگر ادامه دارد. قزاقستان گفته که تا حالا 15,000 کیت آزمایشی کووید 19 را در اختیار داشته و از آنها 5,000 کیت استفاده شده و در روزهای نزدیک 60,000 کیت دیگری آزمایشی برای بیماران کرونا خریداری و وارد قزاقستان خواهد کرد. سهراب، از تاجیکستان هم به ما بگو وضع چطوره و بعد چه تمهیداتی اندیشیده شده؟ در تاجیکستان نیز مثل کشورهای سایر کشورهای آسیای میانه تدابیر جلوگیری از ورود این ویروس خیلی جدی اتخاذ شده. هنوز از اواسط ماه ژانویه این تدابیر روی دست گرفته شد. تا حالا بیش از 1500 نفر قرنطینه شدند و بیشترشان مرخص شدند و به گفته وزارت بهداشت تاجیکستان تا حالا تقریبا 360 نفر در قرنطینه باقی میمونند. دولت تاجیکستان به خاطر جلوگیری از ورود این ویروس تدابیر زیادی را روی دست گرفته، از جمله از هفته گذشته ادای نماز در مساجد ممنوع شده و همینطور به شهروندان توصیه داده می شود که از تدابیر بهداشتی کار بگیرند. رفت و آمد در مرزهای زمینی و همینطور در فرودگاه های تاجیکستان زیر نظارت شدید است و وزارت بهداشت تاجیکستان می گوید که در پی اتخاذ این تدابیر تا حال هیچ موردی ابتلا به ویروس کرونا در تاجیکستان مشاهده نشده است. سپاسگزارم از تو، سالم بمونی. همکار ما سهراب زیا از دوشنبه با ما صحبت میکرد. شنوندگان عزیز صبحتون بخیر. بسیار خبرهایی که میشنویم به هر حال عجیب و غریب هستن. رئیس جمهوری برزیل تست کروناش مثبت بوده، همسر نخست وزیر کانادا تست کروناش مثبت بوده، در میان مقامات هم کم نیست در سراسر جهان. چی فکر میکنید در مورد آنچه که پیش آمده؟ اگر در ایران هستید لطفا مشاهدات خودتون رو از جایی که هستید برای ما بنویسید، از شهرتون، از روستاتون، هر کجایی که هستید. یک هفته مانده به نوروز، چه خبر است در افغانستان، در تاجیکستان هم همینطور. بی بی سی شما شناسه ماست در تلگرام، بامدادی بی بی سی نقطه سی او نقطه یوکی هم آدرس ایمیل ماست. یک بار دیگه مشخصات تماس با ما رو یادداشت بفرمایید. دیدگاه های شما در این برنامه در تلگرام به بی بی سی شما، بامدادی @bbc.co.uk 2044 370 412 22 22. روزنامه‌های تهران هم امروز مفصلاً پرداختند به همین موضوع. بشنویمشون از فرشته قاضی. بررسی روزنامه‌های امروز تهران رو در بخش اول شروع می‌کنیم با دفاع بیولوژیک ملی از وطن امروز. آیا صندوق بین‌المللی پول به تقاضای ایران پاسخ می‌دهد؟ از جهان صنعت و وام راه FATF را می‌گشاید از آرمان ملی. شروع بکنیم با روزنامه وطن امروز و تیتری که زده دفاع بیولوژیک ملی. روزنامه وطن امروز رفته سراغ جلسه قرارگاه بهداشتی درمانی امام رضا که نوشته پس از صدور فرمان رهبر جمهوری اسلامی برگزار شده با ریاست سرلشکر باقری و نقش جدید نیروهای مسلح رو در مدیریت بحران بررسی کرده. این موضوع البته در روزنامه‌های دیگه هم بازتابی بسیار گسترده‌ای داشته. اعتماد از تغییر رویکرد نوشته و وطن امروز معتقد هستش که دستور جدید رهبری به ستاد کل نیروهای مسلح رو برخی به منزله خلع ید دولت در مدیریت بحران کرونا تفسیر کردن. تجربه مدیریت بحران در 25 روز گذشته به نوشته
وطن امروز نشون میده حسن روحانی با کنار کشیدن خود از ریاست ستاد مقابله با کرونا، عملاً بار اصلی هماهنگی مدیریت و اجرای سیاست‌ها رو بر دوش وزارت بهداشت گذاشته و در چنین شرایطی دستور رهبری به ستاد کل نیروهای مسلح، در واقع بار وزارت بهداشت در حوزه تصمیم‌گیری‌های کلان و حوزه اجرایی رو سبک می‌کنه و عملاً این وزارتخونه رو به جایگاه اصلی خود برمی‌گردونه. درخواست ایران از صندوق بین‌المللی پول برای وام موضوعی که روزنامه جهان صنعت بهش پرداخته. سلاطین حرسنی در این روزنامه نوشته که در بحث صندوق بین‌المللی پول یا هر نهاد مالی دیگری اعتماد هست که بسیار مهمه و نه اون کار کرده درمانی. به این معنی که آیا چنین کمکی صرف هزینه مبارزه با ویروس کرونا خواهد شد یا قراره برای اهداف منطقه‌ای هزینه بشه؟ به نوشته آقای حرسنی، نکته دوم در ارتباط با حجم پرداخت چنین کمکی در قالب نظام پرداخت هاست. به این معنی که صندوق بین‌المللی پول چنین اعانه‌ای رو نمیتونه یکجا و در یک مرحله، البته در صورت رفع موانع نظام پرداخت به ایران، پرداخت بکنه. نکته سوم هم شروطیه که اساساً صندوق بین‌المللی پول در قبال پرداخت چنین وام‌ها و اعانه‌هایی در نظر میگیره. روزنامه آرمان ملی رفته سراغ یکی از اون مسائلی که به طور کلی در حاشیه رفت، اونم موضوع FATF. سوال کرده آیا وام راه FATF رو باز میکنه؟ امیر داداشی در این روزنامه FATF رو یکی از موانع اصلی پرداخت بسته حمایتی یا وام به ایران قلمداد کرده و نوشته موضع خصمانه آمریکا علیه ایران و نفوذ این کشور بر صندوق بین‌المللی پول باعث شده ابهامات زیادی در رابطه با واکنش صندوق نسبت به درخواست ایران به وجود بیاد، اما قرار گرفتن ایران در لیست سیاه FATF میتونه مانع دیگری در تامین مالی از خارج حداقل در کوتاه مدت باشه. اما باید دید صندوق بین‌المللی پول در این شرایط که جان انسان‌ها در میانه کدوم طرف تاریخ قرار میگیره. دیرتر باز هم به فرشته قاضی باز خواهیم گشت. شنوندگان عزیز، صبح همه شما هر کجایی که هستید بخیر. نگاهی بندازیم به سرخط چند خبر در آمریکا. با عبور شمار مبتلایان به کووید 19 از مرز 1000 نفر، دونالد ترامپ رئیس جمهوری این کشور روز جمعه وضعیت اضطراری ملی اعلام کرده. یک مقام وزارت بهداشت ایران گفته که مقامات ایرانی در تشخیص ورود ویروس جدید کرونا به ایران تاخیر داشتن و به درخواست‌ها برای توقف پروازها از چین توجه کافی نکردن. رضا ملک‌زاده گفته مقام‌های ایرانی تا مدتی موارد کرونا را با آنفلانزا اشتباه می‌گرفتند و به همین خاطر دیر متوجه آن شدند. و در این 24مین روز از اسفند ماه، 6 روز مانده تا نوروز دلنگیز، بشنوید که هوای لندن هم یواش یواش داره بهاری میشه. هفته نسبتاً آفتابی پیش رو داریم. امروز البته بارانی است. حالا دمای هوا 7 درجه است. در تهران هوا گرم شده، 16 درجه. بالای صفر تبریز 8، مشهد 10، رشت 11، کرمان 9، کابل 7 و دوشنبه حالا 8 درجه است بالای صفر. در ادامه چشم‌انداز بامدادی گزارش‌های خبری رو پی میگیریم و به دور از دنیای سیاست، به دور از دنیای پزشکی، به دور از کرونا و کووید 19 سری هم میزنیم به چهارشنبه سوری در عالم موسیقی. آی باته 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 بشنو دلم چی گفته، شب تا سحر به یادت گل گفته گل شنفته. والا روزگار خوبی بود وقتی که فقط این موقعی استاد به این موسیقی ها فکر میکردیم. این برنامه فارسی بی بی سی است که از لندن پخش میشود. حالا نوبت میرسه به آخرین بخش از رشته گزارش‌های ویژه بی بی سی درباره نقش زنان در نقاشی در هرات در غرب افغانستان. هرات از گذشته‌های دور تا کنون از مراکز مهم نقاشی در منطقه بوده. عصر تیموریان هرات بیشتر به برکت درخشش هنر نقاشی به رنسانس شرق معروف شده. این درخشش هم همیشه متعلق به ظهور هنرمندان مرد بوده. زنان در طول تاریخ کمتر توانستند در بیرون از خانه هنرنمایی کنند. در چند دهه اخیر اما دگرگونی اوضاع و شرایط سبب شده که زنان هم در زمینه نقاشی در هرات از لحاظ کمیت و نیز کیفیت بدرخشند. آنچه در این میان بیش از همه جلب توجه کرده رو آوردن زنان به نقاشی اروتیک یا اوریان است، چیزی که در طول تاریخ نقاشی در هرات سابقه ندارد، مخصوصا اگر پرداختن به نقاشی اوریان کار و بار اصلی یک زن باشد. همکار ما محمد قاضی‌زاده در هرات به دیدن زنی رفته که میگوید خوش دارد بیشتر در زمینه نقاشی اوریان یا اروتیک کار کند. وقت برای مصاحبه با ساقی و احرار بعد دفتر شفتم، مشغول نقاشی چهره یک کودک معصوم بود. روی کاغذ سفید کلان تازه کار روی دو چشم درشت و سیاه تمام شده بود.
یک تابلوی عادی و مطابق با ذوق این جامعه. همیشه بهم میگن تو چیزای کار میکنی که جامعه قبول نکنه، من سعی کردم چیزای کار کنم که بالاخره مورد قبول جامعه باشه. پشت سر این نقاش 36 ساله افغان تابلوی بزرگی از کارهای او گذاشته شده. در تابلو دختر جوانی دیده می شود که پیراهن بسیار کوتاه سرخ پوشیده، ساقهای پا و دستها تا بازو برهنه است، روی چوکی نشسته و به آینه نگاه می کند. این تابلو یکی از تابلوهایی است که با همون جبه ایروتی کار کردم که قبلا هم در نمایشگاه اجازه نمایش داده نشد و من تابلوهای به مراتب بنیادتر از این دارم که برهنه تر هست و تصوریم که من بتونم در همچین جامعه یک روز نور به نمایش بگذارم برای من سخته و فکر نمی کنم امکان پذیر باشه. اروتیک در هنر روش است که نقاش زیبایی های پیکر و اندام های انسان را به صورت عریان نقاشی می کند. نقاشی اروتیک در غرب شناخته شده است، اما در کشور و جامعه سنتی چون افغانستان هرگز نقاشان نتوانستند به صورت آزاد در این زمینه هنر نمایی کنند. از ساقیا احرار پرسیدم که او چطور و چرا به این سبک رو آورده؟ هر انسانی مسلمان زیبا به دنیا میاد. من معتقدم که همه آدم های دنیا زیبا هستند و اروتیک او بخش زیبایی خیلی راحت برای خود شخص معرفی میکنه. یعنی زیبایی های پنهان آدمی؟ زیبایی هایی که در وجود خود شخص هست و اروتیک خیلی راحت میتونه او بیان بکنه، به شرطی که خود شخص جرأت دیدن او زیبایی ها داشته باشه. و در جامعه ما این زیبایی ها مسلماً پنهان میشه و حتی اجازه فکر کردن در مورد او هم برای شخص داده نمیشه و به نوعی شخص به انزوا میکشونه و شخص از اون ماهیت درونی که داره، از اون زیبایی طبیعی که در اون به وجود آمده یا خلق شده دور نگه میداره. خانم احرار میگوید مردم در این جامعه تعبیر درست از اروتیک ندارند و آن را معادل بی‌حجابی به مفهوم منفی آن میدانند، در حالی که به گفته او مشکل جای دیگر است. حجاب به نوعی سمبولیک دیده میشه، چون من خودم شخصا وقتی از خونه میام بیرون با حجاب کامل میام بیرون، ولی ذهن مرد جامعه من بی حجاب میبینه و فجیع ترین حرفا یا مطلقا رو به من میگه. پس اینجا نمیتونه حجاب مشکل جامعه باشه، مشکل جامعه بیشتر ذهن مرد تا حجاب یا بحث اروتیکی من مطرح میکنم. اگر نقاشان افغان تابلوی اوریان هم خلق کنند، سعی می کنند آن را در کارگاه‌های خصوصیشان پنهان کنند. تابلوی نقاشی مثل هر اثر هنری دیگر چیزی است که اگر مخاطب نداشته باشد وجود ندارد. اثر هنری با مخاطب معنا می‌یابد. پس یک تابلویی که به سبک اروتیک کار شده در نطفه می‌میرد، اگر چنین است چرا خلق می‌شود؟ من فکر می‌کنم بالاخره می‌تونم مخاطب خاص خودم رو پیدا بکنم و نمی‌خوام که با این حسی که دارم قطع رابطه بکنم، چون احساس میکنم همین حس منه که به من انگیزه میده و من مجبور میکنه که کار کنم و زن به تصویر بکشم. من نمیخوام دست بکشم، چون من تابلو خود به جایی نمیتونم به نمایش بگذارم به این معنیه که من نباید کار کنم. من کار میکنم با امید روزی که بتونم تمام کارا رو به نمایش بگذارم. گزارش همکار ما محمد غازی‌زاده بود از هرات. اجازه بدید که بریم سراغ روزنامه‌های چاپ تهران یک بار دیگه با فرشته غازی. بررسی روزنامه‌های تهران رو در بخش دوم ادامه میدیم با کسی از جنگ با کرونا معاف نیست از رسالت، از رئیس جمهور آبی گرم نمی‌شود از مجلس چطور، از آفتاب یزد و در نهایت هم پایان مناقشه یک جعبه نارنجی از اعتماد. از روزنامه رسالت شروع بکنیم. کسی از جنگ با کرونا معاف نیست. محمد بهرینیان در سرمقاله این روزنامه اشاره کرده به توصیه‌های بهداشتی که به مردم میشه که در خونه بمونن و مرتب دست و صورتشون رو بشورن. آقای بهرینیان نوشته در همین تهران مناطق و خونه هایی وجود داره که شاید بهترین توصیه به ساکنون اون این باشه که اگرم مجبورن شبها خونه باشن، روزها از محیط زندگی خود فاصله بگیرن. کوره پزخانه های جنوب تهران که مشابهش در بسیاری از شهرهای کشور چنین وضعیتی دارن. خانه های سست و گلی با اتاق های تنگ و تاریکی که محل زندگی چند خانواده است و گاهی جمعیتشون به بیش از 50 نفر هم میرسه. بریم سراغ روزنامه آفتاب یزد که تیت زده از رئیس جمهور آبی گرم نمیشه از مجلس چطور. روزنامه آفتاب
آفتابی از خواستار استیضاح وزیر صنعت معدن و تعاون شده و نوشته با افزایش شیوع کرونا هنوز دسترسی به اقلام بهداشتی برای مردم وجود نداره. نمایندگان مجلس هم منتقد شدن، اما نتیجه این انتقادها از وزارت صنعت چی هست؟ روزنامه آفتابی از ادامه داده که با وجود انتقادات نمایندگان از نظام توزیع اقلام و انتقادهای دیگر بخش از سیستم تولید، نظارت و واردات اقلام بهداشتی و دیگر کالاها، آیا اراده ای برای استیضاح و عزل وزیر صمد هست یا همچنان لابی ها کارسازه؟ و روزنامه اعتماد اشاره کرده به جعبه سیاه هواپیمای اوکراینی که در دیماه توسط موشک های جمهوری اسلامی ساقط شد، پایان مناقشه یک جعبه نارنجی. مرجان زهرانی در این روزنامه نوشته که در واقع دادن جعبه سیاه به کشور دیگه اقدامی نامتعارف نیست، بلکه اقدامی معموله که همواره و در موارد متعدد انجام شده و اگر از منظر سیاسی به موضوع نگاه نکنیم، به لحاظ فنی ارسال جعبه سیاه هواپیمای اوکراینی به یک کشور دارای امکانات لازم میتونه روند بازخوانی رو تسریع بکنه، همچنین میتونه در هزینه های اقتصادی که در این زمینه سرسام‌آور هستم صرفه جویی بکنه. نویسنده روزنامه اعتماد ادامه داده که اگر شیوع جهانی کرونا اجازه بده و اندکی فروکش بکنه، احتمالاً به پایان مناقشه جعبه سیاه هواپیمای اوکراینی نزدیک میشیم و رویکرد به بازخوانی اطلاعات جعبه سیاه هواپیمای اوکراینی اگر نه سیاسی بلکه فنی باشه، میشه امیدوار بود این پرسش که ماهاست در افکار عمومی مطرحه پاسخ بگیره که چه اتفاقی افتاد یک هواپیمای مسافربری به جای یک موشک کروز شناسایی مورد اصابت موشک‌های پدافند هوایی سپاه قرار گرفت. فردا هم با فرشته قاضی همراه خواهیم شد با آخرین هفته چاپ روزنامه در سال 98. فرصت دارم تا پیام های شما رو بخونم. بهنام نوشته با سلام، بهنام هستم از شیراز. من واقعا در حیرتم، دیروز به اجبار برای خرید به سوپرمارکت رفتم، علی‌رغم این همه هشدار و تمنا باور نکردنی بود این تعداد مسافر که با پلاک سایر شهرها و بعضا با باربند اومده بودن شیراز. این افراد ظاهرا نه شبکه‌های داخلی رو نگاه میکنن نه تلویزیون‌های خارجی رو. وقتی از یکیشون جلوی سوپرمارکت سوال کردم چرا، گفت کرونا سیاست دولت برای اینکه بنزین عیدی به مردم نده، گولشون رو نخور. تجربه بهنام بود. چمندی دیگه نوشته سلام، پنهانکاری جز جدا نشدنی این حکومت، پس جای تعجبی نداره که آقای ملکی میگه در اعلام آمار کرونا اشتباه شده بوده. ناصر نوشته در ایران متاسفانه برخی از افراد هنوز کرونا رو جدی نگرفتن، چون هم به مسافرت میروند و هم در سطح شهر تردد میکنن، انگار از بیمار شدن هزاران نفر و فوت صدها نفر درس نمیگیرن. و شنونده دیگه سارا نوشته مسافرهای نوروزی سرازیر نشن گیلان، واقعا شرایط خوبی نیست، امیدوارم سریع اوضاع آروم بشه و مهمانها دوباره به شمال بیان. و بن نوشته سخنگوی وزارت خارجه ایران با چه صلاحیتی نمایندگی از سوی شهروندان رو قبول کرده و پیشنهاد کمک‌های پزشکی آمریکا رو رد کرده؟ بر سر کار ماندن چنین افراد بی تخصصی در رأس امور شرم‌آور است. این شنونده ما بود بن. و عرض کنم که الماس نوشته چرا در بین تمام کشورهای جهان ما باید رتبه دوم و سوم رو در ابتلا و مرگ ناشی از ویروس کرونا داشته باشیم؟ این سوال رو میپرسم چون که ما و مسئولان در ایران خیلی آماده این اتفاق نبودیم. بعد از اون همه اتفاقات عجیب و غریب از جمله سیل اول سال، اعتراضات آبان ماه و سقوط هواپیما. و علیرضا هم نوشته قصد برخورد نظام با کرونا به لحاظ این است که مردم از تجمع هراسی ندارند و چهارشنبه سوری ممکن است تبدیل به مشکل اساسی برای امنیت حاکمیت بشود. بسیار سپاسگزارم از همه شما که با ما تماس گرفتید. بریم سراغ خبرهای ورزشی. بریم سراغ خبرهای ورزشی امروز صبح با پویا جعفری. طبق روال چند روز گذشته، اکثر اخبار ما مربوط هستش به اتفاقایی که در مورد ویروس کرونا در دنیای ورزش افتاده. مهمترین خبر اینه که اون دوتا لیگی که قرار بود که بدون تماشاگر باشن، یعنی آلمان و فرانسه، که لغو شدن، اصلا مسابقه برگزار نمیشه. ولی که بزرگترین خبر این بود که پرتماشاگرترین لیگ فوتبال دنیا هم برگزار نخواهد شد. لیگ برتر فوتبال انگلیس که تقریبا بدون وقفه در سه ربع قرن گذشته 75 سال
از پایان جنگ جهانی دوم هر هفته وقتی که مسابقات در جریان بوده داشته برگزار می‌شده، برای اولین بار لغو شده. تاریخی که الان اعلام شده 14 فروردین ماه هست، روز 3 آوریل، که اون هم در صورتی که بیان بررسی بکنن اگر که شرایط به شرایط عادی برگشته باشه، اونجا تصمیم خواهند گرفت که مسابقات رو دوباره از سر بگیرن. بعضی از تیم‌ها مثل لیورپول که خب 30 سال قهرمان نشدن، خیلی نگرانن که امسال قهرمانیشون که با این اختلاف زیادی که در صد دارن از بین نره. برای بعضی دیگه مسئله خیلی حادتره. به طور مثال خب خبر مثبت شدن تست کرونای میکل آرتتا، سرمربی آرسنال، یکی از پرطرفدارترین باشگاه‌های انگلیس، رو شنیدید؟ اینکه چجوری میخواد تیم رو هماهنگ بکنه برای اینکه وقتی به مسابقه برگردن آماده باشن، خودش یه بحث جدی هست. لستر سیتی الان تو این لحظه که داریم صحبت میکنیم 3 از بازیکن‌های خودش قرنطینه هستن. کالوم هاتسون‌اودوی بازیکن تیم چلسی هم که تستش مثبت بوده و گفته که یه هفته خودش رو قرنطینه خواهد کرد. و از طرف دیگه مسئله هست که داره فصل رو کش میده. میگن که اگه که به گرمای تابستون برسیم ممکنه که این ویروس اثرش کمتر بشه و اوضاع برگرده به حالت عادی، بعد اون موقع بازی‌ها از سر گرفته بشه. و اگه که تموم بشه معلوم نیستش که چه موقع مسابقه های یورو شروع خواهند شد، اصلا امسال یورویی در کار خواهد بود یا نه. و نکته دیگه هم که خیلی سریع بهش بپردازیم، مسئله بازی های المپیک و پارا المپیک. فعلا کمیته برگزار کننده کمیته جهانی المپیک میگن که عوض نخواهد شد. دونالد ترامپ گفته که 1 عقب بندازین. بعد منتظر باشین که تو روزهای آینده بیشتر در این مورد بشنویم. ول کنیم کرونا رو و خبرها رو و همه این ماجراها رو، بریم سراغ موسیقی. صبح همه شما شنوندگان عزیز بخیر. در این آخرین شنبه زمستون، آخرین شنبه سال در آستانه بهار، به همه شما سلام. همیشه پیروزه، از هزاران سال قبل پیروز بوده، جنگ دیده، اشغال دیده، دشمن دیده، کرونا دیده، اما نوروز نوید بخش روز و روزگار نو بوده و هست و خواهد. نوروز میمونه که یادمون بمونه زمستون تموم میشه، بهار میاد، سرد و سیاه ترین زمستون ها سپری میشن و بهار دوباره از راه میرسه. نوروز مونده که بگه قرار دوباره سر کله شکوفه ها پیدا بشه. شکوفه میرقصد از باد بهاری، شده سر تا سر دشت سبز و گلناری. شکوفه های بیقرار روز آفتابی به سبا بوسه دهن با لب سرخابی. ای شکوفه خنده ی تو جلوه ها دارد، آن روی زیبا نظری سوی ما دارد. خیابونا خلوتن، شاید امسال مهمونی ها رو نقم داشته باشه، دید و بازدیدی انجام نشه، اما بیاین حالمون رو به مهمونی ببریم، احوالمون رو خونه تکونی کنیم، بیاین از طبیعت درس بگیریم و امید رو از دست ندیم. به قول فریدون مشیری، ای دل من گرچه در این روزگار جامعه رنگی نمی پوشی به کام، باده رنگی نمی نوشی ز جام، نقل و سبزه در میان سفره نیست، جامت از آن می که می باید توهیست. ای دریغ از تو اگر چون گل نرقصی با نسیم، ای دریغ از من اگر مستم نسازد آفتاب، ای دریغ از ما اگر کامی نگیریم از بهار، گر نکوبی شیشه غم را به سنگ، 7 رنگش می شود 70 رنگ. عیدتون هنوز نیومده، مبارک. سال
شنو گل آورد زمستون و بهار کرد سال بعد بارو بست یواش یواش فرار کرد عید اومد خنده کن فردا رو کس ندیده سال نو سال نو یه سال پر امیده دست بده در دست یار خنده بزن بر بهار غم رو فراموش بکن میگذره این روزگار صد سال به این سال آباد عید شما مبارک همه بگین حالا باز عید شما مبارک حالتون و فالتون شاد و پیروز باشه مثل بهارون باشین گلفشون همیشه خورم همیشه خندون دست بده در دست یار خنده بزن بردار غم رو فراموش بکن میگذره این روزگار سر سال به این سال آباد عید شما مبارک همه بگین حالا باز عید شما مبارک دلم میخواد همش از بهار بگم از نوروز بگم از سال تازه بگم اما بگذارید ترانه تازه هم براتون پخش بکنم این اجرای ترانه بیتاب از حمید حامی در کنسرتش ساعتت زنگ زد و تو پریدی از خواب تو پریدی مثل نرسیدن بی تو تو که بخشیدن رو یاد دنیا دادی تو که تو آغوشت خونه آبادی رو لبت لبخند و تو نگات پاییزه برگای زرد داره از تنت میریزه شاب مظفری همین ترانه تازه رو منتشر کرد وقتی عطرت نمیمونه رو لباسم بذار بقیه یه روزامو بباسم تا میاد یکم درست شه همه چی بد میشه بازم کوله بارم دلم خونه بدوشم دیگه چه فرقی داره هرچی بپوشم حسلم سر میره بسه تو چی میگی در گوشم میگی برعکس همیشه میتونم قید تو در جا بزنم من بمونم و حال بدم آدم بیرم بی تو میمیرم تو چجوری میتونی دل بدی و دل بکنی حرفای بیرم بگی بگی وصله یه ناجونه منی آدم بی تو میمیرم در آستانه چهارشنبه سوری این ترانه از شهره سولتی به نام آتیش تا هفته بعد آی باته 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 بشنو دلم چی گفته شب تا سحر به یادت گل گفته گل شنفته آتیش
آتش آتش الو الو دخترای همسایه رو سر کوچه فالگوش میشنه. کیف کنید با این آهنگ تا چند لحظه دیگه با خلاصه خبرها ساعت دوم برمیگردیم. الو دخترای همسایه رو سر کوچه فالگوش میشینن یواش بیا یواش برو. آی باته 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 اشنو دلم چی گفته شب تا سحر به یادت گل گفته گل شنفته.